آه عمیق؟ آه عمیق نیستم، یه آه نصف نیم هستم. شاید اینجا آمدنم اشتباه بود. نه، توی این خونه فقط من اشتباه میکنم. چیزی شده؟ چیز خاصی نه. نشنیدین میگن سرنوشت من همینه؟ راستش وقتی تو اینطور اصطلاحات قدیمی رو استفاده میکنی من باورم نمیشه تو همون بچه‌ای که با لهجه غلیظ انگلیسی حرف میزد و زبان ما رو نمیفهمید. دیگه با مامان بزرگ زندگی کردم، حرف زدنم مثل اون شده. تو خیلی دختر دوست داشتنی بودی. دلم میخواست ساعتها بشینم و باهات حرف بزنم، اما انگلیسی حرف زدنت اوف. حالا چون میگیم باور میکنم عمو جون، وگرنه انگلیسی این دورم منو به گریه رسونده. زمان آدم رو تغییر میده دخترم. زمانم شرایط آدم رو تغییر میده. بریم؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.